سلام دوستان، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. فاتی هستم، 52 ساله، راوی سرگذشت های واقعی کانال. قبل از هر چیز خواهشمندم کانال رو سابسکرایب کنید و لایک و کامنت فراموش نشه. یادآور میشم تمامی سرگذشت های کانال واقعی هستن و فقط اسامی دوستان برای رعایت حریم شخصی تغییر کرده. از روزی که تو سن 10-11 سالگی بودم و پدرم رو از دست دادم فهمیدم زندگی خیلی بی‌رحم‌تر از چیزیه که منتظر بمونه تا به میل خودش پیش بره. هنوز به سن بلوغ نرسیده بودم که فهمیدم هیچ کس جز خودم نمیتونه حالمو خوب کنه. چون وقتی پدرم جلوی چشمام نفساش به شماره افتاد و خیره به من، آخرین قطره اشکش از کنار چشمای قشنگش لغزید و روی گونه‌هاش سرازیر شد و از دنیا رفت، هیچ کس فکر حال و روزی که من داشتم رو نمی‌کرد. همه دور و بر مادرم رو گرفته بودن و میخواستن خودشونو تو غم مادرم شریک کنن تا شاید تحمل اون داغ سنگین براش راحت تر بشه. پدرم 3 سالی بود که به یه بیماری لاعلاج مبتلا شده بود. با اینکه یه جورایی هممون حال و روزشو میدیدیم و انتظار از دست دادنشو داشتیم، ولی بازم بعد از رفتنش نتونستیم با رفتنش کنار بیایم و باور کنیم که دیگه پدر نداریم. انگار همون رخت خواب و تن پر از درد و رنج پدرم که گوشه اتاق پهن بود و روش میخوابید و روز به روز جلوی چشممون نحیفتر میشد، برامون کوه امیدی بود. پدرم رفت، من موندم با مادری که تا اون روز با خوشحالی تمام فکر میکرد که بالاخره یه روز معجزه خدا شامل حال خانوادمون میشه و پدرم از بستر بیماری نجات پیدا میکنه و به زندگی برمیگرده. اون روزا من فقط یه دختر نوجوان 10-11 ساله بودم که واکنشم به مرگ پدرم نشستن روبروی عکسش و تماشای بیقراری و بیتابی مادرم بود. زندگی برامون خیلی سخت میگذشت، اونقدر سخت که خیلی زود نیازمند کمک‌های دایی‌ها و عموهام شدیم. مادرم نه تحصیل کرده بود، نه کار خاصی بلد بود، یه زن ساده خونه دار که تا به اون روزم با پسنداز اندکی که پدرم تو اون سالها جمع کرده بود زندگی کرده بود. حالا دیگه وقتش رسیده بود که تنهایی و با دست خالی گلیم خودشو، منی که تنها دخترش بودم، رو باید از آب بیرون میکشید. هنوز 40 پدرم تموم نشده بود که مادرم دیگه نخواست زیر منت بقیه باشه و هر روز دستشو جلوی این و اون دراز کنه. اولین تجربه کاری مادرم از درمانگاه سر محلمون شروع شد. نصف روز رو شیفتی میرفت و کف درمانگاه رو رفت و روب میکرد. وقتی که میدیدم مادرم به خاطر چندرغاز حقوق باید از صبح بره تا غروب و بعدم با خستگی کامل برگرده و با همون لباسا بدون اینکه چیزی بخوره یه گوشه خونه خوابش میبره، حالم دگرگون میشد. به جای خالی پدرم نگاه میکردم، به قاب عکس 3 نفرمون که فقط همونو رو دیوار داشتیم. اون عکس برای 3-4 سال پیش بود، ولی به اون عکس که نگاه میکردم انگاری 10 سالی ازش گذشته بود، چون چهره هیچ کدوممون دیگه به اون صورتهای شاد و خوشحال قبل شبیه نبود. چند سالی که گذشت و دیگه چیزی نمونده بود که از دبیرستان فارغ التحصیل بشم، مادرمم هنوز تو همون درمانگاه کار میکرد. یه جورایی به اون شرایط و به اون زندگی سخت عادت کرده بودیم. من دیگه خیلی عوض شده بودم، دیگه اون دختر مظلوم و گوشه‌گیر ساده نبودم. مادرم تو اون سالها با قدرت مادرانش ازم یه دختر سرزنده و پر از اعتماد به نفس ساخته بود. اونقدر تلاش کرده بود که جای خالی همه نداشته هامو برام جبران کرده بود. هیچ جور احساس خلأ نمی کردم. من به برکت وجود مادرم یه دختر خود ساخته و با اعتماد به نفس بار اومده بودم که نبود پدرمم با اینکه خیلی ضربه سنگینی بود تو اون سن و سال برام، ولی نتونسته بود
ذره‌ای از اون زندگی و آرزوهام عقبم بندازه. همون سال اول کنکور به عشق مادرم که میدونستم چقدر دلش میخواد درس بخونم و تلاش کنم تا به جایی برسم، دانشگاه رفتم. حسابی تلاش میکردم و همه زندگیم شده بود درس خوندن، تا اینکه بالاخره تونستم تو رشته پرستاری توی دانشگاه دولتی قبول بشم و وارد دانشگاه شدم. اون روزا مادرم خوشحال ترین بود. منم با دیدن خوشحالی مادرم دنیا به کامم شده بود. درست تو همون روزا بود که مادرم از اون درمانگاه قدیمی که سالها زحمت کشیده بود بیرون اومد. بعدم به پیشنهاد یکی از دوستاش به عنوان بهیار وارد یه بیمارستان بزرگ و مجهز شد. درسته من دلم نمیخواست مادرم هنوز کار کنه، ولی خب وقتی میدیدم که خودش چقدر به کارش علاقه داره و از این که تا این حد پیشرفت کرده خوشحاله، منم راضی و خوشحال بودم. بعد از تموم شدن دانشگاهم خودمم توی بیمارستان به عنوان پرستار شروع به کار کردم و به گذروندن دورم زندگیمو روز به روز پرهیجان تر میگذروندم. احساس میکردم که دارم کم کم به آینده و آرزوهام نزدیکتر میشم و به زندگی امیدوارتر میشدم. تو همون بیمارستان بود که با احمد آشنا شدم. احمدم مثل خودم پرستار بود، با این تفاوت که هم سنش از من بیشتر بود، هم سابقه کاریش چند سالی از من بیشتر بود. یه جورایی از بس پسر خوب و مؤدب و کاربلدی بود، همه تو بیمارستان قبولش داشتن. وقتی در مورد احمد با مادرم صحبت کردم، مادرم گفت عجله نکن دخترم، به نظرم بهتره که بیشتر همدیگر رو بشناسین. برای رسمی کردن رابطتون نمیخواد عجله داشته باشی. اون روزا من یه جوری عاشق احمد شده بودم و درگیر رابطه احساسی باهاش شده بودم که مثل کبک سرم و زیر برف کرده بودم و نمیدیدم مادری دلسوز و از خود گذشته مثل مادر من چطور میتونه درد و رنج خودشو از بچهش پنهان کنه. اونقدر درگیر رابطم با احمد شده بودم که اصلا متوجه نمی شدم مادرم داره از بیماری رنج میبره. اونقدر تو زندگیم غرق شده بودم که متاسفانه زمانی به خودم اومدم که دیگه کار از کار گذشته بود و دیگه خیلی دیر شده بود. روزی که از محل کار مادرم با هم تماس گرفتن و گفتن که حال مادرم خراب شده و تو همون بیمارستان بستریش کردن، سریع همراه احمد خودم رو به بیمارستان رسوندم. وقتی که رفتم و با دکتر معالجش صحبت کردم، دکتر گفت با توجه به علائم این مدت گذشته و با علائمی که امروز داره احتمال بیماری MS رو میدم که متاسفانه به شدتم پیشرفت کرده. باورم نمیشد. یه بیماری که اونم با اون همه علائم هشدار دهنده، منی که ادعای فهمیدن رو داشتم رو هوشیار نکرده بود. من از مادرم حسابی غافل شده بودم و مادرمم تو تمام اون مدت حال بدش رو به خاطر خراب نکردن حال خوب من ازم پنهان کرده بود. من بیفی زمانی به حال و روز مادرم پی بردم که در عرض 4 ماه ویلچر نشین شد. انگار دانه بدتر از داغ از دست دادن پدرم دوباره تو دلم نشست. مادر مظلوم و دلسوزم ساکت و بدون هیچ حرف و گلایه‌ای از زندگی جدیدش شروع به زندگی کرد. من خودم و مقصر حال و روز خرابش میدونستم، چون اصلا به مادرم توجه نکرده بودم و تمام وقتم رو صرف شغل و کار و عشقم به احمد کرده بودم و ازش غافل شده بودم. بعد از مدتی از گذشت بیماری مادرم احمد پا پیش گذاشت و من در حالی که دیگه هیچ انگیزه‌ای برای ازدواج نداشتم، فقط به اصرار مادرم که آرزو داشت سر و سامون بگیرم و خوشبختیم رو ببینه، جواب مثبتم رو بهش اعلام کردم. من و احمد
فقط با یه مراسم عقد محضری بدون هیچ مراسمی به خواسته خودمون وارد زندگی مشترک شدیم. از همون روز اول با خانواده شوهرم و با احمد فقط یه شرط گذاشتم. شرطم فقط این بود که مادرم باید در کنار ما زندگی کنه. چون مادرم جز من هیچ کس رو نداشت و من نمیتونستم اونقدر بی‌عاطفه باشم که تنهاش بذارم و برم دنبال سرنوشتم. احمد اونقدر پسر فهمیده‌ای بود که درکم میکرد و بدون هیچ حرفی شرطم و پذیرفت و گفت مادر تو هم مثل مادر خودمه. بهت قول میدم تا روزی که مادرت زنده است نمیذارم که آب تو دلش تکون بخوره و ازت جدا بشه. ما قرار بود زندگی مشترکمون رو توی یه آپارتمان چند واحدی طبقه پایین پدر شوهرم اینا که خواهر شوهر و برادر شوهرم هم اونجا زندگی میکردن شروع کنیم. پدر شوهرم اوضاع مالی خوبی داشت و قرار بود اون واحدی رو که بهمون میده توی زندگی کنیم رو به اسم خودمون کنه. ولی وقتی متوجه شد که مادرم هم با همون زندگی میکنه گفت فعلا همینطور زندگی کنین تا بعد ببینیم چی میشه. احمد از پدرش دلخور شده بود که بهش قول داده بود و اون واحد رو به نامش نزده بود. ولی من اعتراضی نداشتم و میگفتم همین که اون واحد رو تحت اختیارمون قرار داده که مجبور نباشیم اول زندگی زیر بار هزینه‌های سنگین اجاره بریم برامون کافیه. مادرم با اینکه موافق زندگی کردن با من و احمد نبود و میگفت نمیخواد که سربارمون باشه، ولی من و احمد کلی تلاش کردیم تا تونستیم راضیش کنیم که بیاد و در کنارمون زندگی کنه. چون میدونستم با اون بیماری و بعض اوضاعی که مادرم داره از پس کارهای شخصیش بر نمیاد. مادرم اون همه سال جور منو کشیده بود و حالا نوبت من بود که براش دختری کنم و محبتاش رو جبران کنم. چند ماهی از اول زندگیمون گذشته بود که کم کم بیماری مادرم اوج گرفت. جوری که بیماریش به قدری پیش رفته شد که روی تکلمش تأثیر گذاشت. وقتی هم که با دکتری صحبت میکردم عقیده داشت که کار زیادی نمیشه براش کرد. اون روزا فکر میکردم چه بخت و بری دارم. چقدر زود باید شاهد این اتفاقات تلخ میشدم. اون از بیماری و داغ سنگین پدرم که تو نوجوانی شاهدش بودم، اینم از بیماری و ناراحتی مادرم تو اوج زمانی که فکر میکردم دارم خوشبخت میشم و زندگی جدیدم رو شروع میکنم. حالا دیگه مادر مثل برگ گلم روز به روز جلو چشام آب میشد و من هیچ کاری از دستم بر نمی اومد براش انجام بدم. فقط هر روز می نشستم جلوی صورت قشنگش و تو چشاش نگاه می کردم و قربون صدقش می رفتم که چقدر تو تمام این سالها زحمت کشید برام. چقدر زحمت کشید تا بتونه جای خالی پدرم رو پر کنه. اون روزا ترجیح می دادم کمتر سر کار برم و بیشتر اوقات سعی می کردم که خونه بمونم و وقتم رو با مادرم بگذرونم. احمد تمام وقت کار می کرد و بیشتر شبا بیمارستان شیف می موند. زندگیم هیچ چیزش شبیه تازه عروسا نبود. مادرم از یه طرف، شغل کاری احمد و تنها بودنم باعث شده بود که حساس بشم و فکر و خیالای بدی بکنم. همش چون احمد بیشتر سر کار بود تا خونه فکر میکردم حتما تو محیط کارش سرش به چیزی گرمه و برا همین دلخوشیش به بیمارستان بیشتر از خونه است. از طرفی گاهی که از سر کار برمیگشتم خونه رو تخت خواب اتاقم که میدیدم رو تختیم نامرتب بود. ولی پیش خودم فکر میکردم شاید کار مادرمه. ولی چون نمیخواستم از دستم ناراحت بشه و حس اضافه بودن داشته باشه چیزی نمیگفتم. ولی همیشه یه نشونی چیزی تو اتاق و روی تختم و تو حموم خونه میذاشتم.
مخصوصا میرفتم بیمارستان که مثلا به بچه ها سر بزنم. از قبلم به احمد میگفتم که میام بیمارستان و تا غروب میمونم که بدون خونه نیستم و اگر میخواد کاری بکنه خیالش راحت باشه که بعد من متوجه بشم. چند وقتی بود که دیگه مادرم اصلا نمیتونست حرف بزنه، ولی متوجه میشدم با همون لکنت و به سختی میخواد یه چیزی رو بهم حالی کنه. مدام بیقراری میکرد و فقط به اتاق خواب و تختمون اشاره میکرد. شبام که احمد میومد خونه مادرم حالش بدتر میشد و دائم به سمتش نگاه میکرد و زیر لب غر میزد. میفهمیدم که از دست احمد شاکیه، ولی درست متوجه حرفاش نمیشدم. شک خودم و عکس العمل مادرم در کنار گیریای احمد همه باعث شد که یه روز تصمیم بگیرم هر طوری شده تعاطوی قضیه رو در بیارم. مطمئن بودم یه چیزی هست که ازش بیخبرم. یه شب که مدت‌ها بود بیمارستان نرفته بودم به احمد گفتم من امشب میرم بیمارستان و شیفت میمونم. گفتم مامان خونه تنهاست، اگه تونستی زودتر برو خونه. میخواستم مطمئنش کنم که خونه نیستم تا راحت تر بتونه کارشو انجام بده. من نه تنها اون شب نرفتم بیمارستان، بلکه موندم خونه و تمام حواسم رو جمع کردم تا بفهمم رازی رو که مدت هاست مادرم سعی داره به هم بفهمونه چیه. مادرم رو بردم تو اتاق خودش و به اونم گفتم دارم میرم بیمارستان. بعدم رفتم تو اتاق خوابمون و تو کمد دیواری اتاق منتظر شدم. نمیدونم چقدر گذشت، ولی از شدت استرس و ترس تو اون فضای تنگ و تاریک خیس عرق شده بودم و نفسم بند اومده بود. هر از گاهی از لای شکاف در به بیرون نگاه میکردم تا یکم نفسم بالا بیاد. یه مرتبه صدای چرخوندن قفل در به گوشم رسید. بعدم باز و بسته شدن در خونه. خودم رو برای هر چیزی آماده کرده بودم و زندگیم رو برباد رفته می دیدم. یه جورایی منتظر احمد و معشوقه جدیدش بودم. خیلی زود صحنه‌ای جلو چشمم به تصویر کشیده شد که راه نفسم رو بست. باورم نمی شد. اولین چیزی رو که با چشمم دیدم ویلچر مادرم بود که کسی داشت به داخل اتاق هدایتش می کرد. مادرم مدام سعی داشت سر و صدا کنه. گریم گرفته بود، ولی هر طوری بود خودم رو کنترل می کردم. دستم رو گرفته بودم جلوی دهنم و دلم میخواست بدونم ماجرا چیه. چند لحظه که گذشت پدر شوهرم رو دیدم که در واقع اون بود که ویلچر رو هدایت میکرد. ویلچر مادرم رو آورد جلو و کنار تخت من و احمد نگه داشت. بعدم به زحمت جسم بی جون مادرم رو بغل کرد و روی تخت انداخت. خودش هم شروع کرد به باز کردن لباساش. باورم نمیشد که اون پیرمرد عوضی تمام این مدت هر بار از نبودن من سوء استفاده میکرده و مادر بیچارم رو عذاب میداده. به مادرم حرفای رکیک میزد و ناسزا میگفت. با قهقهه های چندشاور بهش میخندید و مسخرش میکرد. درسته مادرم سن و سالی ازش گذشته بود و حالا بیماریش خیلی ضعیفش کرده بود، ولی هنوز زیبایی خاص خودشو داشت که همونم باعث شده بود که به در شوهر نامردم و هوایی کنه. هنوز دست به کار نشده بود که دیگه نتونستم خودم رو کنترل کنم. طاقتم تاق شده بود. در کمد رو باز کردم و از کمد زدم بیرون و شروع کردم داد و هوار کردن تا صدام به گوش بقیه برسه. پدر شوهرم که شوکه شده بود و حتی تو خوابم نمیدید که بالاخره یه روز من متوجه کارش بشم و شاهد خیانتاش بشم، از شدت تعجب و ترس چشماش از حدقه بیرون زده بود و تون تون اراجیف تحویلم میداد.
قبل از اینکه برم سمت مادرم که از روی تخت لعنتی بلندش کنم، زنگ زدم به مادر شوهرم که بیاد پایین و شاهد خیانت شوهر بی وجدانش باشه. پدر شوهرم هرچی سعی کرد که تا مادر شوهرم نرسیده یه جوری از اتاق فرار کنه، جلوی در وایسادم. با اینکه چند تا سیلی محکم ازش خوردم، اما اجازه ندادم که لباساشو بپوشه. لباساشو برداشته بودم و بهش نمیدادم. بهش گفتم همه باید بدونن تو این همه مدت با مادر مظلومم چی کار کردی. همون زمان با رسیدن مادر شوهرم، احمدم از راه رسید و قسمت بود که اونم بفهمه چه پدر بی وجدانی داره. اون روز بعد از درگیری که پیش اومد، مادر شوهرم پدر شوهرم رو از خونه بیرون انداخت و بهش گفت منتظر طلاق بمونه. منم اومدم و همراه احمد ویلچر مادرم رو برداشتم و مادرم رو از روی تخت بغل کردم و روی ویلچر نشوندم. ساعتها سرم رو گذاشته بودم روی زانوهاش و اشک میریختم. ازش معذرت خواهی میکردم که تمام اون مدت ازش غافل بودم و نمیفهمیدم که سعی داره چیو به هم بفهمونه. با وجود شرمندگی و عذرخواهی مادر شوهرم، احمد ترجیح داد که باید از اون ساختمون بریم. احمد میگفت دیگه مادرت به خاطر شرایطی که براش پیش اومده از اون خونه و از اون اتاق وحشت داره و اذیت میشه. منم که دیدم احمد کلاً با پدرش خیلی فرق داره و لیاقت ادامه زندگی رو داره، ترجیح دادم که زندگیمو باهاش ادامه بدم. امروز 3 سالی از اون ماجرا میگذره و بعد از 6 ماه بعد از اسباب کشی از اون خونه لعنتی، مادرم توی غروب پاییزی روی همون ویلچر از دنیا رفت و منو برای همیشه تنها گذاشت. مادرم مظلومانه زندگی کرد، مظلومانه از دنیا رفت و این عذاب شب و روز منه. الان که این ماجرا رو براتون تعریف میکنم بار دارم. دلم به این خوشه که دخترم با اومدنش تنهاییامو پر میکنه. تنهایی که حالا دیگه فقط با غم مادرم و ظلمی که تو این دنیای نامرد بهش شد پر شد. مادری که عمر و خوشبختی کوتاهش رو به خاطر من کنار گذاشت. بیشتر عمر زجر و سختی کشید تا اینکه من خوشبخت و بدون هیچ دغدغه‌ای زندگی کنم. مادری که تا بود از برکت و وجودش زندگیم بوی بهشت میداد و بعد از رفتنش غم مظلومیتش هر روز رو قلبم سنگینی میکنه. دوستان عزیز، مرسی که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنین و به همون دلگرمی میدین. اگر به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مندین، میتونین از زیر همین ویدیو با سابسکرایب کردن و مشترک شدن عضو کانال ما بشین و با زدن زنگوله کنارش اولین نفری باشین که از تجربه واقعی دیگران با خبر میشین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت همراه ما بودین. تا سرگذشت و تجربه واقعی بعد شما عزیزان را به خدا می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.